با شما خوبان هستیم در بخش نخست برنامه قسمت که یادواری کردیم. امروز می‌خوایم در مورد موضوعی خیلی خوب صحبت بکنیم، روش سخنرانی درست و چگونه میتونیم سخنان خوب تر باشیم و چه زمانی میتونیم بدون استرس، بدون ترس در جای مکانی که تجمعی هست، افراد هست، بتونیم سخنرانی خیلی خوب را داشته باشیم. پس صحبت‌های بیشتر هست، میمان رو میشنویم. میمان رو همچنین در استودیو ما حسن آقای عبدالمنیر حضرتی امروز میمان ما هستن. سلام صبح بخیر، تقدیمشان خوش آمدید. سلامت باشین. سلامت باشین. سلام عرض ادب دارم خدمت سهرجان جویا و شما صبوری عزیز و دوستان عزیزانی که از طریق تلویزیون ما رو تماشا میکنن. عبدالمنیر حضرتی هستم، یک از اساتید فن سخن آموزشگاه عالی ارسلان. خیلی ممنون استاد. بازم شما را خوش آمدید میگیم. در نخست میشه در مورد از این که سخنران کیست و چی زمانی میتونیم یک سخنران خیلی خوب تر باشه؟ بله، سخنران کسی هست که سخن را از انجره بیرون میکنه و یک سخنران بهتر هنگام سخنران بهتر میشه که کلمات پر مفهوم و پر معنا بگه. همیشه یک سخنران در هر جایی که باشن توسط سخنش میتونه اعتماد و جلب توجه مخاطب از آن خود کنن. دقیقاً. خیلی ممنون استاد. خب استاد، میشه شما درباره البته کسایی که میخواین آغاز کنن فن و بیان یا اینکه سر استیج میان میخواین شروع کنن به سخنرانی خود، باید کدام نکات هم مد نظر داشته باشن؟ یا اینکه البته بعضی استرس خیلی زیاد دارن، چگونه میتونن استرس خود کنترل داشته باشن؟ طبعا ما در هر کلاس خود گفتگی هستیم که قبل از اینکه در یک سخنران سخنرانی میکنن چند شیوه است که باید دور مراعات کنن. اول یک سخنرانی که از جای میخواد قبل از اینکه سخنرانی کنه باید سه نفس عمیق بگیرن تا که خود راحت کنن که من اعتماد به خودم مکمل هستم، میتونم بهتر بدم سخنرانی کنم. میگم تو هستن قبل از اینکه سخنرانی میکنن، قبل از اینکه سر استیج میرن دفعتن دست پاچه میشن، میگن نمیتونم بهتر سخنرانی کنم یا بهتر سر استیج برم. اونو حالتی هستن که قلب تپش هستن، میتونن با سه نفس عمیق قبل از اینکه سخنرانی کنن، قبل از اینکه به استیج برن یا قبل از اینکه همون نفری که یا همون آنانسری که صدا میزنن که نوبت از آن شماست، همون لحظه میتونن که سه نفس عمیق بگیرن، بعد قدم بونن به سر استیج یا سوچن به سر استیج. خیلی خوب. کسایی هستن قسمی که شما اشاره کردین خیر آمادگی بیشتر میگیره و همچنان سر موضوع خیلی مستحکم و همچنان اراده بیشتر داره که میتونم به بهترین وجه صحبت بکنم. هم باز هم زمانی که میره روی استیج آغاز میکنه، زمانی که آغاز میکنه شاید با چند کلمه پروپرگند هایی که باشن و طور مثال همو چیزی که پیش خود فکر میکنه نمیتونه صحبت میکنه. یک جایی هست از یک منطق حرف میزنه، بعضش از منطق دیگری، همین خصوصا موضوع را همون چیزی که میخواد مطلب برسونه به شکل درستش نمیتونه برده. پس او چی فرد او فرد باش چی کار انجام بده؟ دقیقاً ما در هر جا که سخنرانی میکنیم یکی از مشکلات ما همین هست که آگاهی نداریم، از اون جلسه آگاهی نداریم، در اون جلسه کیها هستن از این آگاهی نداریم، دفعتن روی استیج میریم. این یکی از مشکلات کلی ما هستن که نمیتونیم در نظر بگیریم که در اون جلسه کیها هستن، مقابل کیها روبرو میشیم. اینجا هستن که ما یک دم آمادگی بیشتر گرفتیم، بیشتر مطالعه کردیم، بیشتر خود ساختیم و سر استیج که میریم یک دم همه بچه‌ها ما با دیدای ما که میخورن برخورد میکنه، همو لنزهای منفی به دید ما میان که نمیتونیم بهتر سخنرانی کنیم یا بهتر همو دیدها را از لنز ما گم کنیم، به خاطر که هر کسی یک دید متفاوت داره. میگه هر چشم هر دیدی که ما برشان تماس میگیریم حالت هستن که سخنای ما را اندازه‌گیری میکنن، به او دلیل ما نمیتونیم بهتر سخنای خود ادا کنیم. خیلی خب، پس روی حل چی هست؟ این فرد که این گونه سخن میگه و آمادگی بیشتر همچنان داره و بعد زیر استرس میره زمانی که گم میکنه خدا، پس این فرد چی باید بکنه چون بار بعد و بار بعد همین وضعیت نداشته باشه در حالت سخنرانی؟ سخنرانی خودش یک چیزی به نام استرس داره. طبعا ما هم استرس داریم، استرس چیزی نیست که گم شوه، لیکن کنترل استرس هست. ما قبل از اینکه سخنران خوب شاییم یا کسی قبل از اینکه سخنرانی کنیم میتونم راهکاردهایش رو بگیریم. فرض کنین ما روی استیج میرم تحت تاثیر میرم، با چی کار کنم تحت تاثیر نرم؟ اول بایدم خوراک و نوشابه خودم در نظر بگیرم. اگر من یک سخنران خوب میخوایم باشم و یا میخوایم بهتر سخنرانی کنم پر سر استیج میرم باید پر نخورم. پر نخورم بدلی که اگر من پر بخورم طبعا دیگه مرا یکم ذره خشواش میکنه، نمیتونم بهتر سخنرانی کنم. و دیگه نوشابه خود زیاد در نظر بگیرم، از نوشابه گازدار استفاده نکنیم. اکثریت هستن قبل از اینکه سخنرانی کنن یا قبل از اینکه مونوگراف دفاع میکنن، کسانی هستن عزیزان ما که دیدگی هستیم، قبل از روی استیج برن بسیار پر میخورن، اون بخورین که ولی تحت تاثیر نریم یا شاید قدرت ما بیشتر شه و بهتر سخنرانی کنیم. طبعا پر سر استیج که میریم دفعتا دست پاچه میشیم، بهتر سخنرانی کنم میتونه. اونو حالت هم از کم انرژی ما نیستن، طبعا همین هستن که ما
حلقوم خشک میشه و از خوراک گازات هسته و دیگه نوشابه که آب میگیم با آب خودش یک چیزی هست که حلقوم خشک میکنه. بهترین نوشابه قبل از سخنرانی هم چای هست یا چیز نرم یا گرمی که گلو ما را کمتر تر بله تشکر. استاد بعضی ها خیلی علاقه دارن زمانی که البته فن و بیانشان میخواین خوب تر بسازن، میخواین سر استیج برن فن بیانشان شروع کنن، باید کدام راهکارها وجود داره، کدام راهکارها را متوجه باشن که اونا سخنان خوب بگوین و با سخنهای خود مستحکم باشن یا سخنهایشان زیبا باشن؟ دقیقا در هر جایی که ما سخنرانی میکنیم یا هر کسی که میخواد یک سخنرانی بهتر شود، در هر راهکارش فقط یک چیز بسیار مهمتر است. اولی که باید در هر موضوع معلومات داشته باشه. یک سخن میخوان که یک سخنران بهتر باشن در هر موضوع معلومات داشتن، چون که کسانی که سخنران خوب میشن در هر موضوع معلومات نداشته باشن نمیتونن بهتر سخنرانی کنن. نقطه اولش است که بهتر سخنرانی، چون که رفتن طبعا ما میرم در یک مجلس سیاستمداران نشستم نمیتونم سیاسی بگم چون که معلومات نداشته باشم نمیتونم حرف بزنم، یا در یک مجلس هستم که همه دهات نشین هستن ما باید اونجا پور صحبت نکنم. چرا؟ کسانی هستن که بسیار ساده میشنون، باید ساده صحبت کنم، نظر بم دیدگاهشان صحبت کنم، باید از مجلس خبر داشته باشم، از دیدگاه مردم خبر داشته باشم و معلومات بیرونی داشته باشم درباره همون چی زراعت باشه و چی مالداری باشه و چی یگان دید دیگر مانند رسانه. خیلی ممنون استاد. من مطلب از صبح خواندم، میگن زمانی که میره یک فرد در پای سخنرانی چیزی که مهمتر هست همون 30 ثانیه حوال است در ناخواست. بله. 30 ثانیه باید قسم صحبت بکنم. کسایی که بیننده هست و توجه تا بیننده ها رو در ظرف 30 ثانیه به خود جلب بکنه، اگر نتونه در بین 30 ثانیه یا 1 دقیقه بتونه نتونه میره جذب بکنه، پس بعد از هر صحبتی که میکنه اون کسایی که در پای صحبت های نشسته تماشا یا گوش نمیکنه، پس چگونه ما بتونیم یک شروع خوبتر داشته باشیم و چگونه بتونیم یک نتیجه عالی تر از همون سخنرانی خود داشته باشیم؟ دقیقاً یک از داستان های خودم یادم اومد. بار اولی بود که مسافری آمدم در جوزجان که در ولایت میمنه من اونجا در آموزشگاه تدریس میکردم و در چند بخش رسانه هم بودم. باز آمدم بار اولم بود در آموزشگاه عالی ارسلان. آموزشگاه عالی ارسلان یکی از انجینر شریف محمد شریف عمری که هست رئیس آموزشگاه عالی ارسلان است، یکی از دوستای نزدیک من هست و اینا گفتن که بیاین ما فن سخن تدریس کنین. رفتیم در جمعی بودیم 108 نفر بودن، 108 نفر بودن تدریس کردیم. روز فراغت که رسیدن بزرگا خیلی زیاد آمدن، در مکتب توماریس بودن. باز در همونجا بود که روی استیج میرفتم، هم مگی فکر میکردن که شاید یک دو کلمه شعر بگه یا شاید کدام چیزی گفتنی داشته، شاید برن. حتی بزرگان و وکیلان هم بودن. باز در اون جلسه که رفتم در شروع بود تقریبا 30 ثانیه، خیلی مهم است واقعیت. در شروع یک دو شعری که گفتم، بعد از دو شعر که آغاز کردم سخن گفتم، من عادت دارم طبعا در هر جایی که باشم پشت سر میز خطابه زیادتر صاد نمیشم، بیشتر از 30 ثانیه صاد نمیشم، چون که جلب توجه من هر کس میتونه تدریس فرق میکنه. من دفعتن ریسیج میبرم، ریسیج که برآمدم امی همه که هستن هر سخن میگم کف میزنن، آخر بالاخره دم سخن گفتن گفتم دوستا خواهش میکنم کف نزنید سخنای من میمونم، با خاطر که دما گفتن 8 دقیقه وقت دارین، من 12 دقیقه رفتم بازم سخن من تمام نشد، چون که 30 ثانیه اول خیلی مهم هست، لیکن دیدگاه دیگران هم باید از خود کنیم، با خاطر که ما 3 کاتگوری داریم در سخنرانی. اول از همی مقدمه ماست که مقدمه ما چگونه هست، چگونه ادا میکنیم. دوم موضوع ماست که موضوع ما آیا جذابیت داره، موضوع ما آیا کلی هست یا موضوع ما پر معنا هست، و دیگه ختم سخنرانی. اکثریت هستن که از استاد خودم وحید نوری یاد کنم، استاد وحید نوری در هر جک سخنرانی میکنن مقدمه و موضوعش قدر جرم در ختمش که بسیار کلمات زیبا یاد میکنن، همیشه ما اونا رو تشویق هم میکنم، فعلا هم بر حال شاگردم هستن، تشویقش میکنم که استاد ختم خیلی مهم است، مقدمه و موضوعتون دو جور درست کنید. استاد فعلا شاگردتون است؟ طبعا استاد انگلیسی بودن فعلا شاگردم است. خیلی عالی. خب در پهلوی ازی باز نکات همچون هست، میگن که در بین سخنرانی باید بعض هست قصه ها، بعض حکایت ها، بعض داستان ها گفته شود، چون این چیزا میتونه جلب توجه همو بیننده را به خود جذب بکنه. همچون در شروع میگن با شعر با متن، با این موضوع چی برای شما نظر میتین، چه نظری میتین که یک فرد باید این گونه باشه یا که تنها مختص روی موضوع صحبت بکنه و صحبت ها را خاتمه بده؟ در هر جا که ما سخنرانی میکنیم یگان چیزی که برخورد با دیگران میکنن، دیگر رو آشنایی با مو شعر دارن، با یک داستان کوتاه دارن. حالا همه فعلا در جامعه ما عاشق شعر هستن، عاشق هم مطالب کوتاه هستن که باید بشنون. در هر جا که یاد میکنیم اولین چیزی که تاثیر میگذاره بالای مخاطب ما همین شعر هست یا داستان هایی هست که ما در بین سخنرانی در اونها
یاد میکنیم از داستان یا شعری که اونا دفعتاً جلب توجه میکنن چقدر جالب بود. فرض کنین اگر صبوری صاحب خودتون در مجلس بزرگ باشین، هم از دوستا باشین، یکان چیز بسیار کلمات ناب یاد میکنین، طبعا یاد میکنن به افتخاردن حد کفم خواسته. خیلی ممنون استاد. خب استاد میبخشین. خب استاد میشه بگوین چند نوع ما البته سخنرانی چند نوع سخنرانی وجود داره، اگر بیشترش کدام، خوبترش کدام نوع سخنرانی هست؟ سخنرانی ها به چندین شیوه تقسیم میشه، هر کس از خود یک نوع سخنرانی جداگانه داره. حالا در جامعه امروزی ما سخنرانی فعل یک کلمه ساده هست. من خودم شاگرد محمد پیام بهرامپور هستم که خودش فعلا در کلمبیا امریکا تدریس میکنه، و سخنرانی هایی که من تدریس میکنم شیوه مختلف هستن، و سخنرانی که من تدریس میکنم در چی در میمنه چی در جوزجان که هستیم سه حالت هم میگیرم. یکی از که گویندگی هست، گویندگی خودش یک نوع شیوه سخنرانی، دیگه صدا سازی هست، چگونه باید ما صدای خود بسازیم تا که مخاطب ما با ما جلب توجه شد، دیگه شیوه انگیزه دهی است. یکی از مهمترین چیز با مخاطب انگیزه دهی است. اگر ما در مخاطب ما انگیزه ندیم تا که اونا تشویق نشن، طبعا به گفته های ما گوش نمیکنن، چون که ما محتاج انگیزه هستیم، و هر کسی چی بزرگ چی خردسال محتاج همی هستن که حداقل یک تشویق شون تا که رو بیارن به گوش کردن. چگونه باید البته انگیزه بدن برای مخاطب شیوه انگیزه دهی چگونه انگیزه دهن؟ فرض کنین شما در اینجا هستین، خیلی خوب سخنرانی میکنین، خیلی خوب، ما همیشه در تلویزیون شما رو دیدار هستیم، و خیلی خوب همو کلمات زیبای زبان دست است یا تماس چشمی هست، خیلی منظم برقرار میشه. این خودش یک شیوه انگیزه دهی است که به شما دادم. طبعا در هر جا که ما قرار میگیریم نظر مخاطب که چگونه باید اونا را انگیزه بدیم، چگونه اونا را جامعه دهیم. فرض کنین در یک جلسه هستیم که یک کودک هست از مدینه، یاد کنم یک از شادختای مطهری میمنه که شاگرد خودم بود، سنش تقریبا 4 سال، مادرش میگفت که هر رقم میشه باید را یک کم زره سر زبان بیاری، گپ نمیزد، گوش نشین بود. ما دائم میگفتم تو چقدر دختر ناب هستی، چقدر تو پر حرف هستی. خیلی تشویقش میکردم. تقریبا کلاس ما همیشه 45 روزه یا 2 ماه است، بیشتر از اون نیست. تقریبا 45 روزه بودن که روز فراغت بود در چمن مکتب عربخانه میمنه بودن، که باز همونجا نقیب لافایق هم بودن، بزرگای دیگه هم بودن، گفتن حضرت صاحب بین که شما سخنرانی کنین. من گفتم مدینه به جای ما برو. مدینه رو به جای خود روان کردم، هر کس از بزرگا رو گوش میکنن طبعا. مدینه که رفتن در استیج که سخنرانی میکردن، حتی نقیب لافایق با پاس شد طبعا. هر کسی که انگیزه بتیم امروز که باید کم تا تشویقش کنیم میتونه جایگاه رو پیدا کنه، و امروزی که من در این جایگاه هستم امو مادر پدرم هسته که مرا بسیار تشویق کردن و به جایگاه هستم. بله دقیقا، هر چیزی که میتونه بر انسان امید بیشتر بده امو تشویق هست و امو انگیزه دادن هست. اگر اتفاق باشه، اگر در راه بد همچنان باشه، او را با چند انگیزه خوبتر، او را با چند نوازش مهربونی میتونیم برای درست همچنان او را بیاریم. خصوصا کسی که بیشتر علاقه به تدریس داره و علاقه به اینا چیزایی را بیاموزه، او میتونه خیلی زودتر بتونه در جای مقامات خیلی بلندتر برسه. خب استاد میشه در مورد ازی بگین که فعلا چقدر هست محصلین یا متعلمینی که در جوزجان هست علاقه من هستن تا بیاین سخنرانی بیاموزن و در کلاس های سخنرانی دارن شراکت بکنن؟ دقیقاً شاگرد ها علاقه مندان زیاد هستن، لیکن یک چیزی ما داریم به حیث یک مطالعه خیلی کم شدن، دیدگاه مردم از علم و از دانش دور شدن. طبعا همگی رفتن به سویه همو فیسبوک نتورک هستن، همه که به فکر میکنن که یک شیوه بسیار خرده هست، کوتاه هست سخنرانی. ما در سال پیش یاد کنم که تقریبا 12 اساتید دوستم از در جوشن جوزجان که 8 از پیامومون و 4 از جوشن رسوم شاگردان بودن، همشون اساتید بودن، یک تایم گرفتن یک نیم ساعته بودن. در اونجا میگفتن که ما چه قسم انگیزه بتیم شاگردا بین طرف علم و درس. آل ما یک چیز بسیار کوشش میکنیم که هر کورس، هر آموزشگاه با خود شاگرد داشته باشن، لیکن سطح علم فعلا به حیثی که بالا بره پایین رفته شه، به خاطر که همه فکر میکنن ما دانا هستیم و فیسبوک کار میکنیم، طبعا از یگان تا کده بهتر حکس میگیریم، برای جای بسیار بالا هستیم، دانا هستیم. نخیر، برای خودم در هر سمستر پیش خود یک چیز دارم، هدف دارم که هر سمستر باید 4 کتاب مطالعه کنم. 4 کتاب در یک سمستر مطالعه کردن خیلی واقعیت هم سر یگان تو فشار میره، همین طرف کتابای مکتب باشه، هم کتابای بیرونی باشه. واقعیت من سمستری که من یک سمستر میخوانم 4 ساعت خواب دارم، در 4 ساعت خواب تقریبا 4 کتاب مطالعه هم میکنم.
هر کس اما یک برنامه ده خود جور کنن تا که بتونن که هم انگیزه به خود بدن هم انگیزه به دیگران بدن. اگر ما اینا رو یاد نکنیم که ما مطالعه میکنیم، ما ساعت هلمار به این سویه بالا میبریم، طبعا هیچ کس به اینمو با مطالعه پیش نمیرن. چرا؟ به دلیلی که هر کس فکر میکنن که نخیر من تنها پوره هستم، دیگران نیستن. خیلی ممنون. گفتین در یک سمستر 400 خواب میکنین؟ بله. در یک سمستر 400 خواب نه، در هر شب 400 خواب. خیلی خوب، مگر در یک سمستر 4 ماه هست. اگر 4 ماه 4 ساعت خواب بکنی خیلی خواب کمتر است. وقتی در یک سمستر 400 خواب کنم شاید مندلی شوم. خیلی ممنون. خب بسیار بازم تشکر از اینکه تشریف آوردین. امروز خیلی خوشحال شدیم و دانستنی های کشمو دانستین، البته بر ما گفتین، ما هم آگاه شدیم. خدا کنه بینده های عزیزی که خصوصا جوانای عزیزی که علاقمند هستن به روش سخنرانی که میخواین چگونه بتونن یک سخنران خوب باشن، چگونه بتونن استرس خود از بین ببرن، خدا کنه صحبت های شما را ان شاء الله در گوش بگیرن، ان شاء الله عمل کنن، یک سخنران خوب. بله دقیقاً. اگر میخواین یک سخنران خوب تر شین از مولد کده بیشتری است که بتونن مطالعه بکنین. مطالعه بیشتر میتونه سبب سخنرانی خوب تر شما باشه. هیچ ضرور هم همچنان نیست، با وجود که استاد در کنارم نشسته هست، ضرور نیست به کلاس سخنرانی برین. میتونین با خانه کتابای بیشتری که در نزد ما هست میشه و رو مطالعه بکنیم، میشه یک سخنان خیلی عالی و خوب تر داشته باشه. خب خیلی ممنون باز هم از جناب استاد که امروز حضور پیدا کردن و مهمان بودن. روز خوب و خوش برتر. ممنون استاد. تشکر.